برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. درود و سلام به شما تماشابینان گرامی. در برنامه تحلیلی دیدگاه شوکت محمد با شما هستم. یک بشارت به شما. بار اول در تاریخ خود صادرات تاجیکستان از وارداتش پیش گذشت. همیشه می گفتیم که تاجیکستان یک کشور استعمال کننده است، استحصال ندارد، به کشورهای خارج مال استحصال نمی کند، مال صادرات نمی کند. اما می بینیم که در آخرین گزارش های اقتصادی تاجیکستان صادراتش از وارداتش زیاد شده است. چگونه؟ ببینید، بیشتر بودن صادرات از واردات نشانه موفقیت اقتصادی یک کشور است. اما آیا این تعریف را برای تاجیکستان هم که همگی 2 سال قبل وارداتش 3 برابر بیشتر از صادرات بود میتوان استفاده برد؟ در حالی که فرق صادرات و واردات تاجیکستان همیشه به نفع 2 تا 4 برابری واردات بوده است، ناگهان وزارت رشد اقتصادی کشور اعلام میکند که در 3 ماهه سال جاری صادرات تاجیکستان از وارداتش گذشته است، یعنی زیاد شده است. این هم در حالی است که در همین دوره سال گذشته صادرات از واردات 4 برابر کم بود. چنین جهش اقتصادی را اصلا تاریخ یاد ندارد. ای مردم، نه تنها در تاجیکستان بلکه در هیچ کشور دیگری جهان هم. کوبونیم اینجا چه مخینه‌ای وجود دارد؟ با هم میبینیم. تگمه لایک را پخش کنید و ما را پیگیری کنید. طبق اطلاع خبرگزاری اوستا با استناد به وزارت رشد اقتصادی کشور، حجم عمومی گردش سودای خارجی تاجیکستان از اول سال 2021 به 454 میلیون و 200 هزار دلار یا 33.9% افزوده به 1 میلیارد و 790 میلیون دلار برابر شده است. مبلغ صادراتی مال در ماه‌های ینور مارت سال روان 949 میلیون و 500 هزار دلار را تشکیل داد. این در حالی است که در این مدت به کشور در حجم 844 میلیون و 500 هزار دلار مال و محصولات وارد شده است. یعنی در 3 ماهه اول سال 2021 صادرات نسبت به واردات 105 میلیون دلار زیادتر بوده است. دقت دهید. از این گزارش برمی آید که در 3 ماهه اول سال 2020 سودای خارجی تاجیکستان حدود 1 میلیارد و 336 میلیون دلار را تشکیل داده بود. اما جستجو در خبرهای رسانه‌ای شده سال گذشته نشان می‌دهد که نشان دهنده ارائه کرده وزارت با رقم‌های سال گذشته موافق نیست. طبق اطلاع اگنتی خاور و تاجیکتا، در همین دوره سال گذشته سودای خارجی تاجیکستان به 1 میلیارد و 36 میلیون دلار برابر شده بود. از آن 204 میلیون و 600 هزار دلار به صادرات و 831 میلیون دلار به واردات راست می آمد. اکنون اینجا معلوم نیست که چرا وزارت دروغ می گوید. ظاهراً برای کوچکتر نشان دادن جهش بزرگ اقتصادی این کار را کرده است، چون کسی به این رقم ها باور نمی کند و همه سبب این جهش را می پرسد که چگونه این جهش به دست آمده است. افشای سببش باشد به نفع دولت نیست، اما ما در برنامه امروزه کوشش میکنیم این سر را افشا کنیم. معلوم می شود رشد سودای خارجی نه 454 میلیون و 200 هزار دلار یا 33.9%، بلکه 754 میلیون یا 58.9% بوده است. رشدی قریب 60% سودای خارجی که هیچ کشور در تاریخش از چنین افتخار برخوردار نبوده است. رشدی 60%.
افزایش قریب 5 برابری صادرات در مقایسه به همین دوره سال گذشته. اهمیت داده شدید؟ 5 برابر. در پاندمی مقتدرترین کشورها، ابرقدرت‌ها به سنگ خنک نشستند. تاجیکستان باشد چی؟ تاجیکستان نسبت به سال گذشته 5 برابر رشد کرده است. 5 برابر. کیف کردید می تماشابینان عزیز؟ در گزارش آمده است که از تاجیکستان بیشتر متال های قیمت بها، آلومینی، سمنت، نخی پخته و میوه های خشک به خارج از کشور صادر شده است. بیشتر به کشور محصولات نفتی و غله‌دانه وارد شده است. سال گذشته نیز عیناً همین گونه محصولات صادر شده بودند. پس صادرات یک یا چند نمودی محصولات با سرعت چند برابر بیشتر شده است. به دلیل های زیاد حجم صادرات هیچ کدام از محصولات صادراتی تاجیکستان بجز سنگ و متال های قیمت بها نمیتواند چنین افزایشی با سرعت داشته باشد. همچنین ما هیچ دلیل درباره زیاد شدن استحصال آنها نداریم، چون ما که معلومات ها رو بیشتر از رسانه ها میگیریم، چنین معلومات در رسانه ها وجود ندارد. پس صادرات سنگ و متال های قیمت بها انیقترش فروش ذخیره های کشور چند برابر بیشتر کرده شده است. ذخیره های کشور، ذخیره ها. در اطلاعیه حجم محصولات صادر شده خبر داده نمی شود. حجمش رو نمی گوید دولت. اما ما می توانیم به حجم آنها در سال گذشته مراجعت کنیم. ببینیم در سال گذشته چقدر بود از حجم آن و از آن خلاصه برآوری کنیم. اکنون ببینید در ماه‌های ینور مارس سال 2020 تاجیکستان به مبلغ 204 میلیون و 600 هزار دلار صادرات کرده بود. به این رقم ها جدی اهمیت دهید. از آن 45% به محصولات مینرالی، برق، سمنت، آلومینی، مس، سنگ معدن، کنسنترات ها. 27.2% به محصولات نساجی و 25.7% به سنگ و متال های قیمت بها راست می آمد. پس حجم عمومی صادرات به در نظر داشتی سنگ و متال های قیمت بها 67.7% یا 136.4 میلیون دلار را تشکیل میداد. 136 میلیون و 400 هزار دلار. در گمان است که صادرات کدام از این محصولات در سال جاری افزایش یافته باشد. یگانش. برعکس طبق معلومات هایی که خدمات گمرک داده است به شدت کاهش یافته است. طبق معلومات های داده خدمات گمرک در ماه ینور حجم سودای بیرونی تاجیکستان نسبت همین دوره سال گذشته 40% کاهش یافته به 408 میلیون دلار برابر شده است. ماه ینور 40% کاهش یافتگی. کدام ماه ها ماند؟ ماه های فوریه مارس. ماه های فوریه مارس مانده کنون. کاهش گردش مال. دقت دهید. در ماه ینور اساساً از حساب کم شدن صادرات به وجود آمده است. در این دوره صادرات 76% کم شده همگی 88 میلیون دلار را تشکیل داده است. اکنون ببینید در صورتی که صادرات در ماه ینور 76% کم شده است نمیتواند در 2 ماه دیگر به حد رسد که نشان دهنده سال گذشته را عبور کند. 2 ماه در رشد 2 ماه کم آمدی ماه ینور را هم جبران کرده است، هم نسبت به 3 ماهه سال گذشته 5 برابر زیاد شده است. مزه کنید تماشابینان عزیز.
اما ما چنین تصور میکنیم و این رقم را تا حد امکان یعنی 10% بالا میبریم و فرض میکنیم که به 150 میلیون دلار رسیده است. پس صادرات سنگ و متال های قیمت بها یا عمیق‌ترش فروش ذخیره های کشور در 3 ماه به 700 میلیون دلار برابر بوده است. این مبلغ بیشتر از صادرات سنگ و متال های قیمت بها در تمام سال 2020 است. در تمام سال 2020 در همین 2 ماهی که صادرات رشد کرده است در تمام سال 2020 همین قدر نبود. سال گذشته مبلغ فروش ذخیره های کشور برابر با 689 میلیون و 700 هزار دلار بود. انا کنون باید بگویم که این مبلغ 3.1 برابر بیشتر از سال 2019 بوده است. دقت دهید. در سال 2020 3.1 برابر نسبت سال 2019 زیادتر سنگ و متال های قیمت بها صادر شدگی. اگر صادرات را از روی نشان دهنده ماه ینور بها دهیم، پس رژیم امامعلی رحمان در 3 ماه به مبلغی نه کمتر از 800 میلیون دلار طلا و سنگ قیمت بها فروخته است. به خوشبینانه ترین حساب دولت امامعلی رحمان فروش ذخیره های کشور را ذخیره ها به اینابت گیرید تماشابینان عزیز فروش ذخیره های کشور را امامعلی رحمان سال گذشته 3 برابر و در 3 ماه اول امسال 4 برابر نسبت به سال گذشته و 12 برابر نسبت سال 2019 افزایش داده است. ذخیره ها را اکنون تماشابینان گرامی دقت دهید. مقایسه ماه به ماه نشان می‌دهد که افزایش صادرات سنگ و متال های گرانبها هم ماه به ماه و به شکل گیومتری است. مبلغی که کشور در 2 ماه اول سال جاری از فروش سنگ و متال های قیمت بها به دست آورده بود 352 میلیون و 900 هزار دلار را تشکیل میداد. یعنی ماه مارت حجم فروش ذخیره های کشور نسبت ماه های ینور و فوریه 2 برابر افزایش یافته است. ببینید در ینور رشد کمتر، در فوریه در ماه مارت باشد 2 برابر افزایش یافته است. نسبت ماه ینور و فوریه در مارت باز 2 برابر افزایش یافته است. مبلغ کمترین فروش طلا و سنگ های قیمت بها در 3 ماه اول بیشتر از بودجه این دوره است. فهمده شدید؟ یعنی ذخیره های دولت نه برای تامین بودجه بلکه برای هدف های دیگری فروخته می شوند. متاسفانه رژیم امامعلی رحمان هیچگاه درباره پول مردم به مردم حسابات نمی دهد و معلوم نیست این 700-800 میلیون دلاری به دست آمده از فروش ذخیره های کشور به کجا مصرف شده است. اکنون چون دولت هیچ اطلاعی درباره مصرف آن به مردم و رسانه ها نمی دهد، می شود تنها تخمین زد که این پول ها کجا شده اند. با اندیشه ما چند گزینه مصرف این مبلغ ها وجود دارد. یکی از آن که طبق اطلاع ما بجز از قرض های رسمی دولت تاجیکستان از چین، از خطای قرض های غیر رسمی و پنهانی هم میگیرد که حجمش نه کمتر از قرض رسمی است. رسما حالا فلان قدر است و غیر رسمی هم به همین مقدار گرفته شده است. رسما هر یک شهروند تاجیکستان از خطای و از همه کشورهایی که تاجیکستان قرض دار است تقریبا 300 دلار قرض دار است هر یک، حتی کودک گواره. حالا غیر رسمی هم اگر از دیگر کشورها نمیگیرد از چین قرض میگیرد، غیر رسمی پنهانی. اگر فکر میکنم به مراتب
بیشتر از اون نباشد. امکان دارد زمان برگردانیدن قسمتی از این قرضها فرا رسیده است و رژیم مجبور به فروش ذخیره ها شده است. چیزی دیگر، کاهش چند برابری انتقال مبلغ از جانب مهاجران تاجیکستان را به کمبودی شدیدی اسعار مواجه کرده است و رژیم کوشش میکند این کمبود را با فروش ذخیره های کشور روپوش سازد. یک چیز دیگر این است که خانواده رئیس جمهور امام علی رحمان به این نتیجه رسیده است که عمر قدرتش چندان طولانی نیست و کوشش میکند مبلغ هرچی بیشتری را از کشور بیرون برد. اکنون انتقال سنگ و متال های گرانبها در این حجم بزرگ بدون شرطنامه ها تقریبا غیر امکان است، اما راه های زیاد انتقال مبلغ به دست آمده از فروش سنگ و متال های قیمت بها به حساب های آفشاری وجود دارد. چیز دیگر این است که امکان یک جایه شدن همه همین سبب هایی که گفتم خیلی زیاد است. این امکان وجود دارد. تماشا بینان عزیز، هرچی هست رژیمی که 30 سال است کشور را غارت میکند و اقتصاد آن را به صفر برابر کرده است، حالا دست به غارت آخرین بایگری ذخیره های سنگ و متال های قیمت بها زده است. ذخیره ها را غارت کرده ایستاده است. اگر به همین منوال ادامه کردن گیرد، انا همین خیلی غارت شدن گیرد، غارتی کس ندید و گوش نشنید، می تواند کشور کاملا مفلس شود. کاملا ذخیره که رفت هیچ چی نمان در انبار، چی می شود دیگر؟ این بانگ خطر است. تماشا بینان عزیز، هموطنان گرامی، باید نفر ما به این دقت جدی دهیم. حالا پهلوهای زیاد دیگری این مسئله هست که ما شاید اینجا نگفتیم. این بود برنامه امروزی تحلیلی دیدگاه. یکایک شما را تا هفته آینده در برنامه دیدگاه به الله میسپارم. واخوری ما روز یکشنبه در برنامه فردای تاجیکستان خواهد بود. سلامت و سربلند و پیروز باشید. السلام علیکم و رحمت الله. برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. با درخواست زیاد شما بینندگان در این نوار برایتان آموزش می دهیم که چگونه باید به شبکه ماهواره‌ای ما پیوست شد. برای این خریدن موجگیری نو لازم نیست و تنها با پیوست کردن یک سرک موجگیری LMB یا همان گلافکه علاوگی می توانید این کار را انجام دهید. این موجگیری هاتبیارد است که بیشتر شما از آن استفاده می کنید. نگاه کنید. هاتبارد 13 درجه‌ای و این هم شبکه PMC منوتو. با همین موجگیر شما می توانید به ماهواره یوتلسات پیوست شوید. برای این یک دانه سرک موجگیری لازم داریم، یک دانه دست قیچی و یک دانه خمود. دست قیچی را با خمود روی سرک موجگیری هاتبارد می چسبانیم. سیم را با LMB یوتلسات پیوست و سپس تنظیم می کنیم. این هم ماهواره یوتلسات و این شبکه منوتو که در اولین مقام پیدا شد و حالا ما آن را تنظیم می کنیم.
اینک ماهواره یوتلسات تنظیم شد و چنانی که میبینید فاصله بین هر دو سرک موجگیری خیلی کم است. اکنون می توانید با جستجو در این ماهواره شبکه پیام تیوی را هم پیدا کنید. چنانی که مشاهده کردید زحمت زیاد صرف نشد و پیوستنش هم بسیار آسان است. اکنون که یاد گرفتید، هر یک از شما می توانید از تجربه پیوستن به شبکه ما یک نوار ثبت نمایید و به ما ارسال کنید. بهترین نوار به جای این نوار ما همچون نوار آموزشی استفاده خواهد شد. ما می توانیم برای بی‌خطری صدای شما را عوض کنیم. با ما باشید و برنامه‌های پیام تیوی را پیگیری نمایید. نشانی ما در ماهواره یوتلسات: ماهواره یوتلسات 7B، موقعیت 7 درجه شرقی، فرکانس 11262، سرعت نشانی 27500، پولاریزاسیون H FEC 5/6.